سر ناو شهرداری بازار آمد و تبا پیروز کن دستور هی وساخدن سر ناو کوما و ام به ولادن هر دو حواله جن ام تشت تجیل زیاده بکن راستی آن هم ناو قادر باوه بون چند هم حواله گو که به دیگه جبر رانه کن حتی هاوین بکده هر تم برا هنرمند کرد ورن به دراست رانه خوبیشن